من اون شب در رو پشت سرم کامل نبستم. در حیات بودیم که سنگین و بزرگه، وقتی بسته میشه صدا میده. همه درهای آهنی خونه‌های حیاتا اینطوری هم بسته که میشن صدا میده. فکر میکنم این 3 ساعتی از اذان مغرب گذشته بود. حتی فکر میکنم که شامم خورده بود. بله درسته شام خورده بودن، چون من وقتی کارم تموم شد یه سری زدم توی آشپزخونه. اونجا توی یه ظرف کمی سوپ بود، توی قابلمه هم یه چیز دیگه پخته شد. زنگ خونه رو که زدم خانم اومدن پشت آیفون. سلام خانم، خوب هستین؟ شبتون بخیر، خسته نباشین. رنو نارنجی رنگ شماره پلاک 77811 به شما تعلق داره؟ توضیح دادم که این مشکلی واسه این شماره پلاک گزارش شده که ما باید بررسیش کنیم. من منتظر شدم که یه در رو بزنن، اینکه خودشون بیان دم در و حرف بزنن. من تو جلسه اول، دوم و جلسه های دیگه براتون توضیح دادم و نوشتم که من اون شب هر طور شده بعد میرفتم داخل اون خونه، اما خانم خودشون هم در ابتدا همکاری کردن. من در رو باز کردم، رفتم داخل حیاط. در رو پشت سرم کامل نبستم چون قرار بود همکاران بعد از من 2 نفر بودن بیان داخل اون حیاط که همین اتفاق هم افتاد. از حیاط رد شدم، از پله‌های ایوان رفتم بالا، رسیدم به در سالن. خانم در رو باز کرد. اومدم توضیح بدم که چه اتفاقی افتاده. گفتم لطفاً بیاین داخل، بیرون هوا سرده، داره بارون میاد. بارون میاد. خانم حرکت کردن، رفتن به سمت من، رفتن داخل. این شکستگی شیشه دم در به من هیچ ربطی نداره. این شکستگی قبل از ورود اون شب من به اون منزلم اونجا بود. من به هیچ توی اون خونه دست نزدم. همون رفتن داخل. رفتم به سمت آشپزخونه. آقا ایستاده بودن کنار کتاب. من تو جلسه‌های قبلی اینو توضیح دادم که برای من خیلی مهم بود.
این مرکزیت خونه، مرکزیت خونه کنار همین کتاب خونه، زیر همین قاب عکس نزدیک این قسمت اتاق آقا با خانم شروع کردیم صحبت کردن راجع به مسئله. خانم انکار کرد گفتم بله طبیعیه، حرفا شماست، ولی مسئله اینه که یه جنس عتیقه خیلی ارزشمند با این رنوی نارنجی رنگ به سرقت رفت. اما باید این موضوع رو بررسی کنیم. چون تو این مدت ماشین رو دست کسی ندادیم یه وقت امانت جایی نبردیم، دست کسی نبوده. خانم گفتن نه ما ماشین رو به کسی ندادیم، ولی 10 روز پیش ماشین 2 روز تعمیرگاه بود. گفتم خوبه آدرس تعمیرکار و شماره تلفنشون برای من بیارید و مدارک ماشین. گفتم مدارک بالاست، آدرس هم بالاست، من میرم براتون میارم. از این طرف حرکت کردم، از بلیا رفتم. من با آقا تنها شدم. من تو همه جلسه‌های قبلی براتون نوشتم اینو و توضیح دادم که مسئله شماره پلاک ماشین اساساً ساختگی بود. اصلا همچین چیزی وجود نداره. الکی. قرار ما بر همین روال. من دستور بر همین اساس. همین کار. گفتم بفرمایید چرا؟ من متشکرم، ممنونم، این نداره. گفتن شما تو این موقع شب کار میکنید؟ کار ما شب و روز نداره، ما هر زمان بهمون دستور بدن موظفیم کارمون رو انجام بدیم. گفتن خسته نباشید. گفتم خواهش میکنم سلامت باشید. برگشتن به سمت کتاب. من متوجه شدم یه 7 دقیقه از بودن به منزل گذشته و همکارم سر 10 دقیقه میان تو، پس باید کارمو شروع میکردم. بله، وسیله‌ام همراه بود. صورتمو نپوشونده بودم. خیلی نیازی به این کار نبود. چرا باید این کارو میکردم؟ وقتی من کارم تموم شد کسی اصلا قیافه من تو یادش نمیاد. من رفتم پشت سر آقا خیلی سریع با یه دستمال از زیر بغلشون رد کردم، دستم آوردم بالا، سریع زدم به دهنشون محکم، از پشت با دست زدم پشت گردنشون و ایشون رو چسبوندم به کتاب. آقا چهارشونه بود، هیکلی بود، بزرگ بود، سیبیلاش هم بلند بود. برای همین من مجبور شدم دستامو خیلی زیاد فشار بدم که بهتر کاملا وارد قیافه. خب آقا تو دست من شل شدن. با شل شدنشون چون به عصا تکیه داده بودن، عصا از دستشون شل شد، افتاد، صدا داد. با افتادن عصا همکارم از توی حیاط اومدن داخل. آقا تو بغل من بود. بریم بالا. خانم برس. رفتن بالا. من آقا بشونم روی این صندلی. من صدای همکارامو میشنیدم که خانمو گرفتن آوردنش گوشه اتاق، پاهاشو بستن، یه مشمعی خیلی بزرگ پهن کردن رو زمین. میدونی چرا؟ من کارم با آقا شروع کردم.
حالیشونو میکنم کنار چشای آقا باز بود و داشتن منو میدیدن. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم واکرمنا من نور الفهم. اللهم افتح علينا ابواب رحمتك وانشر علينا خزائن علومك برحمتك یا ارحم الراحمین. کسم قیس کرد. دو ضربه زدم داخل شکم شد. ضرباتمو بالاتر بردم. 4 ضربه زدم داخل حلقه سینه شد. این ضربه تنها ضربه‌ای بود که احساس کردم با که وسیله‌ام به دست دادم شد. این ضربه تنها ضربه‌ای بود که باعث شد دندشون بشکنه و من وسیله‌مو تو بدنش اینو چرخونم. اونجور که احساس کردم اون که وسیله‌ام با ستون فقرات و مخماشون برخورد. اتفاقا هم 2 ضربه زدم تو پهلوش. خیلی زود تموم شد. فقط یه کمی خون ریزی و کثیف شده بود. بله، من تنها بودم. رفتم بالا سراغ خانم. همکارامو صدا کردم که برن پایین. خانم کفش پاشون. من این کفش رو قبلا هم پاشون دیده بودم خارج از منزل. کفش یه کمی ساییده شده بود، یه چیزی مثل سنگ یا شن رفته بود داخلش و وقتی راه میرفتن صدا میداد، مثل وقتی که شن یا سنگریزه میره داخل لاستیک چرخ، زمین کشیده میشه صدا میده. اول از همه چشمای خانوم اسباشون کندم، رفتم اون طرف، نشستم روی پای خانوم بلند شد، اما زد، اما
شانهاتون کشید. هم دستشون رو گرفتم رفتم راست کشیدم بالا. با یه دستم هر دو دستشون رو گرفتم کاملا بهشون مسلط شدم. ببینید به این صورت جور زمین درست کشیده بودن. من بهشون رسیدم، اول از اینکه شون بردن بیرون یکیون بلند شدن منو زدن، با دستشون منو میزدن، ریشه منو گرفتن چشیدن، دستشون رو گرفتن گفتم سمت راست کشیدم بالا. کاملا بهشون مسلط شدم. حسب آقا بدون خانم بی‌معنی بود. برای همین برای خانم باید بیشتر وقت می‌ذاشتم. ضربه اول رو زدم وسط قفسه سینه بین دو پستانش. بلافاصله پایین اومدم نزدیک به قلب. چون خون با فشار بیرون میزد من چند تا ضربه بعد با دو دستم گرفتم که کسی یه دستم باعث کندی ضربات نشه. سه ضربه زیر قفسه سینه. بلافاصله بالاتر رفتم، حدود 12 بار زدم توی دندش. پایین‌تر اومدم، 5 تا ضربه داخل شکم. باز بالاتر رفتم، 7 تا ضربه به عمق کمتر داخل دندش. همکارامو صدا کردم اومدن بالا.
با هم کمک کردیم، بدن خالی از خون خانم رو بلند کردیم، انداختیمش اینجا کنار این تخت. مشمعای پر از خون رو با احتیاط از روی زمین بلند کردیم، رفتیم توی حموم، همه خون رو خالی کردیم توی حموم رو شستیم، مشمع رو شستیم، جمع کردیم، مرتب تمیز، اومدیم بیرون، وسایل رو مرتب کردیم، اینجا رو تمیز کردیم. ببینید همه جا تمیز، کار باید تمیز انجام بشه. آره با همین انجام، با همین وسیله. من 2 تا داشتم ولی از یکیش استفاده کردم. به خاطر این 2 تا داشتم چون ممکن بود مثلا از دومی هم مجبورشم استفاده کنم، از دستم بیفته وسیله، یا به علت زیغ وقت مجبورشم از هر 2 تا دستم استفاده کنم. وقتی داشتم خانومو میزدم از تو سینه‌شون یه صدایی مثل خرخر میومد، مثل همون لاستیک دوچرخه کفش صدا میداد. این صدای خروج هوا اصلی هست. شما تا وقتی نفس میکشین این صدا هست، این صدا میشه. وقتی شما گلو رو هم ببرین بازم این صدا. وقتی اون ضربه رو به نزدیک قلب خانم زدم، اون با فشار بیرون میزد. تو اون حالت اگر شما دستتون رو بذارید اون جایی که زخم شده، یه حالت نبض شدیدتری داره. دستتون رو که بذارید فشار بدید، اون زودتر میفته تو چون انداختن و انداختن. اون دست نزده. بعد وسیله‌مو شستم، تو جیبم گذاشتم، بعدش هم به خود شما تحویل دادم. من به هیچ کیون دست نزدم. هیچ. من دوست وسیله رو جمع کردیم، لباسامون رو پوشیدیم. نه من به شومینه دست نزدم، انتقال همکارم اون خاموش کرده باشم. بهتر بود، شب بود، بارون میومد، باید اون خونه سرد باقی میموند. همین لامپی که الان روشنه، من همون رو روشن گذاشتم اومدم بیرون. از همکارام از خونه رفتم بیرون، ماشین رو روشن گذاشتم. من از خونه اومدم بیرون، در سالن رو بستم، از حیاط عبور کردم. در آهنی خونه باز بود. همکارام تو ماشین بودن، در عقب رو باز گذاشتم. من از خونه رفتم بیرون، در پشت سرم کامل بستم. سوار ماشین شدیم و رفتیم خونه پیش زن و بچه. نوار شنود اون شب درستی همه حرفای منو اثبات می‌کنه. من همه چی رو گفتم. سوالی هست؟